سلام، حالتون چطوره؟ به یه ولاگ از خونه ما خوش اومدید. امروز میخوایم با هم تاک پلو درست کنیم. پیاز رو نگینی ریز میکنم و کنار میذارم برای درست کردنش. برگ‌های انگور رو ریز میکنم، کنار میذارم به این ترتیب. حالا برنجی رو که از قبل شستم، خیس دادم، گذاشتم داخل آبجوش که کاملا بپزه. کف روی آب برنج رو جدا میکنم، بهش یه کوچولو آب لیمو یا سرکه اضافه میکنم که برنجم رنگش سفیدتر بشه. برنج که توی آب در حال جوش خوب ری کرد، اون رو آبکش کردم. روی سطحش یک مقدار آب ولرم ریختم. حالا داخل تابه مقدار روغن میریزم و پیاز نگینی رو بهش اضافه میکنم. بعد از اینکه پیاز به این ترتیب سبک شد، مرغ ریز شده رو بهش اضافه میکنیم، کمی با هم تفت میدیم. حالا باید بهش پوره سیر رو اضافه کنیم. پوره سیر باعث میشه که طعم زخم مرغ گرفته بشه. یه کوچولو با هم تفت میدیم. در اینجا ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم. شامل زردچوبه، فلفل سیاه و گرد قوره هستش. اگه گرد قوره نداشتید میتونید از سماق استفاده کنید. خوب با هم تفت میدیم. خب حالا برگ ها رو باید بهش اضافه کنیم. یه کوچولو که مرغ سرخ شد، برگ ها رو بهش اضافه میکنیم به این ترتیب. یکم این برگ ها رو با مرغ و پیاز تفت میدیم. نباید برگ ها خیلی سرخ بشه. یه کوچولو تفت بخورن با هم کفایت میکنن که مزه ها به خورد هم بره به این ترتیب. حالا داخلش آبجوش میخوام بریزم. حدود یه نصف لیوان آب جوش میریزم، درش رو میبندم، میذارم 20 دقیقه الی نیم ساعت بمونه که کاملا مغز پخت بشه مرغمون و آبش کشیده بشه. البته قبلش نمک بهش اضافه میکنم. خب ببینید این زمان ما گذشت، کاملا آبش کشیده شده. بهش آب زعفرون اضافه میکنم. کف قابلمه روغن میریزم. بعد هر نوع تهدیگی که دوست داشتید میتونید بندازید. من از برگ های انگور استفاده کردم. 2 تا برگ انگور رو روی هم میذارم کف قابلمه و روی سطحش برنج زعفرونی میریزم. این برای زیبا شدن پلوی ما هستش. شما هر طور دوست داشتید میتونید تهدیگش رو بندازید. کاملا برنج زعفرونی رو روی سطحش فشرده میکنم که موقع برگردوندن شکل پلومون به هم نریزه. حالا برنج سفید روی سطحش میریزم. مابینش باید از مواد داخلی پلومون رو بریزیم. وقتی که مواد داخلی پلو رو روی برنج سفید که میریزیم، دقت کنید روش گرد قوره بپاچید. اگه گرد قوره ندارید از سماق استفاده کنید. مجدد روش باید برنج سفید بریزم. به این ترتیب. حالا روی سطحش دوباره آب زعفرون میریزم و به همون ترتیب ادامه میدم. باز مواد داخلی پلومون رو روی سطحش میریزم و برنج سفید و آب زعفرون به این ترتیب. البته گفتم گرد قوره و یا سماق رو حتما بپاچید، چون چاشنی اصلی این غذا همون گرد قوره یا سماق هستش، ولی گرد قوره باشه خیلی بهتره. خب روی سطح برنج رو صاف میکنم، چند تا سوراخ روی سطحش میزنم و باید حتما این پلو رو روی شعله پخش کن بذارید دم بیاد. اگه تهدیگتون برگ انگور هست و الا تهدیگتون میسوزه، 45 دقیقه بره روی حرارت ملایم که دم بیاد. خب اینم از پلوی مخلوط ما. 45 دقیقه گذشته و کاملا دم کشیده. حالا میخوام داخل یه دیس برش گردونم تا ببینیم تهدیگش به چه صورت در اومده. بله، اینم از تهدیگ زیبای تاک پلو ما. امیدوارم درست کنید، از خوردنش لذت ببرید. دوستان
همونطور که گفتم اگه ته‌دیگش رو میخواید برگ بندازید حتما باید روی شعله پخش کن درست کنید و الا ته‌دیگش میسوزه. امیدوارم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. تا یه ولاگ آشپزی دیگه شما رو به خدا میسپارم.